اگه الان یه آیفون تو دستته یا یه مکبوک جلوت بازه یا حتی یک بار توی زندگیتون لوگوی گاز خورده اپل رو دیدی، بعد نیست بدونی پشتش چه داستان جالب و عجیبیه. یه داستان پر از ایده، اخراج، جنگ، برد و باخت، دیوونه بازی و البته انقلاب. این فقط یه برند نیست، یه بخش از تاریخ مدرنه. تو این مستند میریم وسط ماجرای کمپانی اپل. از یک گاراژ ساده تا یک امپراتوری جهانی. سال 1976 کالیفرنیا. استیو جابز و استیو وزنیاک. استیو وزنیاک یک نابغه مهندسی بود که عشقش ساختن بود. استیو جابز هم یه ویژنر واقعی بود که بلد بود ایده‌هاشو خیلی خوب بفروشه. توی گاراژ خونه بابای جابز با یه مش قطعه و ذهنای خلاق تونستن برد الکترونیکی اپل وان رو بسازن. از بیرون شبیه یه ماشین حساب گرون بود ولی پشتش شروع یه انقلاب خوابیده بود. وزنیاک بعدها گفت من فقط حال می‌کردم مدار طراحی کنم، ولی جابز می‌خواست دنیا رو بگیره. اسم شرکتشون رو گذاشتن اپل چون هم اول الفبا بود و هم اون موقع جابز توی رژیم میوه‌خواری بود. همانقدر ساده. با اپل 2 ترکوندن. اولین کامپیوتر خونگی که طراحی داشت، راحت بود و مثل بقیه خشک و زمخت نبود. بعدش رسیدن به مکینتاش با تبلیغ معروف سال 1984 که هنوزم جزو شاهکارهای تبلیغات حساب میشه. اما پشت صحنه اوضاع خیلی خوب نبود. جابز با همه درگیر میشد. نابغه بود ولی بی‌ثبات و کنترل ناپذیر بود. سال 1985 دعواش با مدیرعامل وقت جان سکالی بالا گرفت. هیئت مدیره طرف اسکالی رو گرفت و جابز از شرکتی که خودش ساخته بود کنار گذاشته شد. استیو جابز بعد از اخراج کنار نکشید. شرکت نیکس رو راه انداخت. پروژه‌ای با ایده‌های خیلی بزرگ ولی فروش خیلی پایین. بعد رفت سراغ پیکسار و با اولین انیمیشن تمام سه‌بعدی تاریخ یعنی داستان اسباب بازی یا همون توی استوری همه رو غافلگیر کرد. اما اونور اپل تو سراشیبی افتاده بود. توی سال 1997 اپل نیکس رو خرید تا نرم افزارش رو بیاره و جابز برگشت و گفت بیاید اپل رو دوباره عالی کنیم. از همونجا بود که همه چی عوض شد. آیمک رنگی، طراحی شیشه‌ای، لپتاپ با دسته و بعدش یه پخش کننده کوچیک سفید به اسم آیپاد که با 1000 آهنگ توی خودش باعث شده بود همه شگفت زده بشن. سالها گذشت و توی سال 2007 جابز روی صحنه اومد و گفت امروز 3 تا محصول معرفی میکنیم. یه آیپاد، یه گوشی، یه دستگاه اینترنتی. نه، صبر کن. اینا همش یه چیزه. آیفون. و درست همون لحظه بود که همه چیز توی دنیا تغییر کرد. تا اون موقع گوشی یعنی کیبورد یا قلم، یه منوی خشک. اما آیفون فقط یه صفحه لمسی بود بدون دکمه، بدون قلم. یه جور جادو خالص. بعدش هم نوبت به اپ استور رسید. اپ‌ها مثل قارچ رشد کردن. بازار ترکید. نوکیا، بلکبری، همه رفتن کنار. اپل فقط یه گوشی نساخت، یه فرهنگ ساخت. استیو جابز سال 2011 از دنیا رفت. ولی اپل افت نکرد. تیم کوک جای اون نشست و اپل رو از یک برند خلاق به یک قول اقتصادی تبدیل کرد. از اپل واچ گرفته تا ایرپاد و بعدش لپتاپ هایی با چیپ های خود اپل مثل M1 M2 که سریع و کم مصرف و دقیق بودن و حالا واقعیت ترکیبی با یک قیمت فضایی اپل ویژن پرو. ولی هنوز مردم میخرن. چرا؟ چون اپل فقط محصول نمیفروشه، یک حس خاص بودن میفروشه. اپل نشون داد اگه خلاقیت، پشتکار و جسارت با هم ترکیب بشن، یه گاراژ ساده میتونه تبدیل بشه به شرکتی که دنیا رو تکون میده. استیو جابز آدم عجیب و خلاقی بود. مثلا وقتی اولین مک ساخته شد، با اینکه کسی پشت دستگاه رو نمیدید، اصرار داشت مدارهای داخلش هم باید زیبا و منظم باشن. و میگفت نجار وقتی کمد میسازه، پشتش هم درست در میاره، حتی اگه دیده نشه. توی زندگیش پر از تضاده. گیاهخوار بود، مدتی هند زندگی میکرد، عرفان شرقی میخوند، ولی توی کار گاهی بی‌رحم‌ترین آدم دنیا میشد. یه بار یکی از همکارا میخواست گزارش پروژه بده و جابز فقط بهش گفت مزخرفه و برو بیرون.
که همون آدم در آینده آیپاد رو ساخت. کتاب زندگی نامش که والتر آیزاکسون نوشته پر از این داستانا. یه جاش میگه جابز یه جوری از همه کار میکشید که آدم نمیفهمید داره له میشه یا رشد میکنه. میدونید وقتی اولین آیفون رو نشون داد دستگاه هنوز کامل کار نمیکرد؟ واسه همین جابز شبها با تیمش تمرین میکردن که دقیقاً به همون ترتیبی روی گوشی فشار بدن تا کرش نکنه. یعنی آیفون هنوز آماده نبوده ولی اون نمیخواست معرفی عقب بیفته. این اعتماد به نفس عجیب هم ریسک بود هم جادو. حتی آخر عمرش هم وقتی که مریض بود از روی تخت بیمارستان داشت روی طراحی دستگاه‌ها نظر میداد. توی آخرین روزهای زندگیش گفت من توی اپل رد خودم رو گذاشتم، اما مهمتر از اون فرهنگی ساختم که بعد منم ادامه پیدا کنه. و واقعا هم همین شد. این آدم همه چی رو نمیدونست. گاهی اشتباه میکرد، لج میکرد، بد اخلاقی میکرد. ولی یه کاری خیلی خوب بلد بود. جهان رو مجبور کنه وایسه، برگرده و به یه چیز معمولی مثل گوشی یا موزیک پلیر یه جور دیگه نگاه کنه. شاید هم به خاطر همین بود که شعار همیشگیش متفاوت فکر کن یا think different بود. تا اینجا از استیو جابز زیاد گفتیم. ولی بذار یه دقیقه بریم توی دل خود اپل. اپل از کشورها بیشتر پول در میاره. یعنی تو سالهای اخیر درآمد سالانه اپل از جی دی پی خیلی از کشورها مثل پرتغال، نیوزیلند یا اوکراین بیشتر بوده. برای این مثال تو سال 2023 بیش از 380 میلیارد دلار فروش داشته. یعنی بیشتر از تولید ناخالص داخلی 150 تا کشور. اپل فقط آیفون نمیفروشه، سبک زندگی میفروشه. کسی که آیفون میخره معمولا میره سمت مکبوک، ایرپاد، اپل واچ، آیپد و غیره. اپل اینو خودش میدونه و بهش میگه اکوسیستم لاکینگ. یه اکوسیستم بسته که وقتی واردش شدی دیگه بیرون رفتن خیلی برات سخت میشه. فروشگاه‌های اپل مثل معبد طراحی هستن. اپل استورا طوری طراحی میشن که حس گالری هنری بدن، نه مغازه. مثلا فروشگاه اپل توی شیکاگو مثل یه قایق شیشه‌ای روی رودخونه است. یا اون یکی توی سنگاپور وسط دریاست. هیچ تابلو تبلیغاتی نداره چون اپل خودش تبلیغه. اپل عمدی کمبود ایجاد میکنه. یعنی اون صفحه طولانی آیفون که هست همیشه اتفاقی نیست. خیلی وقتا اپل توی عرضه اولیه مقدار کمی محصول پخش میکنه که هیجان و تقاضا رو ببره بالا. شاید براتون جالب باشه که اپل همیشه گرونم نیست. درست شنیدین. مثلا تو سال 2021 و 2022 خیلی از گوشی‌های اندرویدی پرچمدار از آیفون گرونتر بودن، ولی چون اسم اپل همیشه کنار کلمه لاکچری می اومد مردم حس میکنن همیشه گرونتره. این یعنی قدرت برند. اپل حتی پیچ‌های خاص خودش هم داره. گجت‌های اپل با پیچ‌های خاصی ساخته شدن که با پیشگوشتی‌های معمولی باز نمیشن. حالا چرا؟ چون نمیخوان کاربر خودش دستگاه رو تعمیر کنه. به این میگن planned lockdown. وقتی بقیه شرکت‌ها دارن دیتا جمع میکنن، اپل میاد این شعار خفن رو میده که what happens on your iPhone stays on your iPhone. ولی واقعیت اینه که اپل از این محدودیت برای دیگران یه سلاح ساخت تا فقط خودش بتونه درآمد کسب کنه. و در نهایت اپل هیچ وقت اولین نبود، فقط بهترین بود. نه اولین گوشی لمسی بود، نه اولین لپتاپ بود، نه اولین ساعت هوشمند. ولی هر بار که به بازار اومد بازی رو به نفع خودش تموم کرد. چون اپل بلد بود محصول رو اونطوری که باید باشه بفروشه و طراحی کنه، نه فقط اونطوری که هست. اپل نشون داد که با یک دیدگاه متفاوت میشه دنیا رو شکل داد. و ما فقط یه گوشه از این مسیر عجیب و هیجان انگیز رو براتون روایت کردیم. ممنونیم که تا آخر این ویدیو همراه با تیم ما بودید. این فقط یک قسمت بود از چیزی که ادامه داره. منتظر ویدیوهای بعدی باشید چون دنیای تکنولوژی پر از داستانهای واقعی، عجیب و الهام بخشه و ما قراره همشون رو براتون بگیم. اگه براتون این ویدیو مفید بود با لایک و سابسکرایب ازمون حمایت کنید. این باعث میشه با انرژی بیشتر سراغ موضوعات خفن‌تری بریم. تا ویدیوی بعدی متفاوت فکر کنید، با دقت ببینید و همیشه یک قدم جلوتر باشید. فعلا.